بر اطراف دیوار حیاط اول و دوم مسجد النبی که به حدیقة الزهراء معروف است، به خطی زیبا نام مبارک 12 امام همراه نام عشره مبشره و اسامی 4 امام مذهب اهل سنت نگاشته شده است. این نوشته ها از زمان حکومت عثمانی بر عربستان در مسجد النبی نقش بستند. اهل سنت 12 امام از فرزندان پیامبر را در کنار خلفای نخست و ائمه مذاهب 4گانه دوست می داشتند و به همین دلیل نام مبارکشان را بر دیوار مسجد النبی نگاشتند که در سفرنامه‌های قاجاری نیز به آنها اشاره شده است. در حیاط دوم مسجد نبوی نام مبارک امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف به گونه‌ای زیبا در کنده‌کاری وجود داشت که با دقت در آن میشد دید که های محمد به یا مهدی چسبیده و چنین خوانده می شود: محمد المهدی حی، یعنی محمد المهدی زنده است. ولی وهابیان آل سعود در سال 1386 هجری شمسی این کتیبه را دستکاری کردند و بین یا و میم فاصله انداختند به صورتی که کلمه حی دیگر خوانده نشود، غافل از این که او زنده است و به زودی در مکه ظهور خواهد کرد.